زندگی به زنده نام مرحوم مهندس آقا توکل حسین پور رحمت الله علیه و المغفرة عزیزان لطف کنند در حین قرائت نماز دستاشون از روزی نهاشون بردارن در جمال نورانی و عید محمد جماعت حسینی سلام. زندگی دوباره داشته باشه همونطوری که ما انتظار همه داریم که شخصی به ما کمک کنه. دو خانواده یکی از استان در بیمارستان هم که بودیم وقتی دیگه همه دکترها تا من خارج از کشور هم اون سی تی اسکن و خلاصه پرونده‌ها رو که ارائه دادن می‌خوایم فکر کنیم. از همه شما سپاسگزارم. ان شاءالله که بتونم در ویدیوهای بعدی به شما ناراحتی سنگین هست ولی اینقدر بخوای افسوس و ناراحتی داشته باشی بخوای خودت ناراحت کنی هیچ چیزی دستگیرت نمیشه، هیچ چیزی نمیتونیم چیزی رو ثابت کنیم، با اینا هیچ چیزی عوض نمیشه. به هر حال غم سنگینیه، ناراحتی هست ولی خب تو خودت الان داری ناراحت میکنی. امیدوارم که خدا یه صبری بده. به هر حال الان ما داریم واقعا غم عزیزی رو میخوریم که تا چند روز پیش در قید حیات بود. بخوای خودت اینقدر ناراحت کنی، اینقدر خودت رو بخوای سختی که داره واقعا. خب من قبول دارم خاطراتش، او زندگیش، او همه حکایات زندگی شخص وقتی آدم دلش بخواد بره، به هر حال این ناراحتی رو برای هر کسی داره. من خودم واقعا تحملش برام سخته میدونم، اما چاره جز این که بخوایم استقامت داشته باشیم، صبر و صبوری داشته باشیم، خدا بخواد یه صبر فقط بهمون بده، جز این بیشتر راهی نداریم. خودتو ناراحت نکن، ولی یه مقداری صبور باش، یه مقداری به اعصابت مسلط باش، سعی کن کمتر به این موضوع فکر کنیم. استنى كده نخزن. خدایا هیچ کسی این داغ و مصیبت ها رو نمی‌بینه. واقعا این دنیایی که شما میبینید همش همین جوره، همش همین راهی رو باید بریم که برادر عزیزمون از دستمون رفت. خواهم یه مقداری با این بینندگان عزیز صحبت کنم، به خاطری که هم واقعا طور نیست صحبت کن. هم شما به هر حال سخته، بغض گلومو گرفته و واقعا خیلی کنایت کردم، خیلی تلاش. من به پاس احترام بینندگان عزیزی که این کانال نماد انجینیر رو نگاه میکردن، وقت میذاشتن برای این کانال، از همشون سپاسگزارم. پاس احترامشون بلند میشم. چند کلمه را من خدمتشون توضیح میدم. شهر واقعی که رخ داد تو این چند مدت. قبل از همه چیز سلام و عرض ادب دارم خدمت همه بینندگان عزیز، مشترکین عزیز که ما را در این کانال، این ویدیوها حمایت میکنند و حمایت میکردند.
همونجوری که مستحضر هستید ویدیوی قبلی را من به سمع و نظرتون رسوندم که برادر خانمم که تو حین برگشت از محل کار به خانه بود تو مسیر خودروی شخصی داشتم واژگون شد و دچار ضربه مغزی میشد. آنی به ما خبر دادن، ما رفتیم سر صحنه. وقتی دیدم موضوع جوریه رفتم بیمارستان، دیدم واقعا اوضاعش خیلی بدتر از اون چیزی که واقعا من تصور میکردم و همون لحظه میدونستم که اتفاق بدی خواهد افتاد. ولی خب در این شرایط من واقعا داشتم خانمم را دلداری میدادم، بهش میگفتم که یعنی امیدوار بودیم، در هر لحظه‌ای باید امیدوار باشیم تو همه این کارها. قبل از همه اینا بخوام بگم که ما از آن خداییم، ما از به سوی خدا باز خواهیم گشت. هر نفسی یه روزی مرگ را خواهد چشید. خود ما هم همینیم، دیر یا زود این دنیا را باید به سوی دنیای آخرت و ابدی باید طی کنیم، بریم. هیچ کس از این قاعده مستثنا نیست و هیچ کسی تا ابد تو این دنیا زنده نخواهد ماند. من در حین اون ویدیو قبلی که به اشتراک گذاشته بودم برای بینندگان، از طرفی بستم ناراحت کردنشون واقعا نبود، فقط جهت اطلاع که چون واقعا درگیر این موضوع بودم و نمیتونستم ویدیویی را ارائه بدم خدمت شما بینندگان، مجبور شدم که به اطلاعتون برسونم که این اتفاق رخ داده. بعد از این ویدیو رو که به اشتراک گذاشتم واقعا به خودم امیدوار شدم که در اقصا نقاط دنیا این ویدیو رو دارن تماشا میکنن. بلا استثناء افرادی که این ویدیو رو داشتن تماشا میکردن برای من کامنت های گذاشتن، همه دست به دعا بردن و از خدا سلامتی برادر خانم من رو خواستار شدن. ولی خب سرنوشت بیشتر از این فرصت نداد و عمر بیشتر و زیادتری در این دنیا نداشت. جوانی زحمتکش بود، واقعا وقتی نگاه میکنم شرمنده دوستانم، بینندگان، قصد ناراحت کردن تو رو واقعا ندارم. این صحنه‌هایی هستن که میدونم شما باعث ناراحتیتون میشه و این صحنه رو نمیخواستم به نمایش بذارم، اما در مرحله اول جهت اطلاع و یادآوری و در مرحله دوم به خاطری که نتونستم ویدیوی را به اشتراک بذارم گفتم که عذرم را بیان کنم و عذرم موجهم بود، خودتونم میدونید. ولی جایی که باید رفت اون جای ابدی هر انسانه. وقتی که دعاهای شما رو من توی اون ویدیوی قبلی دیدم، کامنت ها رو خوندم، خیلی برام واقعا خوشایند بود. جوری بود که حتی اگه بهتون بگم تا حد زیادی این غم را از دل من و خانمم رو بود، شاید باورتون نشه، ولی خیلی واقعا به ما لطف داشتید، شما کمک کردید، ما را واقعا امیدوار کردید. ولی خب عمر باقی نداشت و قسمت تقدیر این بود. من
جا دارد که از کلیه بینندگانی که واقعا این کانال را دارن تماشا میکنن تقدیر و تشکر زیادی داشته باشم. نمیدونم، یعنی زبانم قاصر است از این که بخوام شمه ای از زحمات شما، از قدردانی های شما، از دعاهای شما، از همت و پشتکاری که در کامنت ها تو برای من میذاشتیم واقعا قابل گویان نیست که اصلا به زبان بخوام بیارم. من خیلی واقعا در بیمارستانم که بودیم وقتی دیگه همه دکترها حتی من خارج از کشور هم اون CT اسکن و خلاصه پرونده ها رو که ارائه دادم کلا از مرگ مغزی صحبت شد و نتیجه نهایی این شد که عضو بدنش را اعدا بکنن. هرچند که این کار واقعا سخت بود برای پدر، مادر، خواهر، همه ما، ولی خب وقتی دیدیم که دیگه مرگ حقه و باید به سوی جایگاه ابدی باید بریم و این ضربه مغزی باعث تبدیل شد به مرگ مغزی و قابل برگشت دیگه واقعا نبود. روز به روز بیمار ما داشت اون از حالت جسمانی، از لحاظ کلیه بدنی علائم حیاتیش را کامل داشت از دست میداد. با مشورت دوستان و پزشکان دیگه به این نتیجه رسیدیم که حداقل بتونیم چند نفر از هم نوعان خودمون را از اعضای برادر خانوم هم بهش اعدا بشه که اومدیم همین کار هم کردیم و داخل خود بیمارستان چون فیلمبردار بنده اپراتورم نتونست بیاد اونجا و یه سری محدودیت ها داشت داخل بیمارستان و بنده هم واقعا اون شرایطی نداشتم که بتونم یه ویدیویی برای شما ضبط کنم و موضوع هم موضوعی واقعا خوشایندی نبود که بخوام برای شما به نمایش بذارم. اما یک قسمت هایی از مراسمات ما خب خیلی شلوغ، خیلی همه وابسته به هم، یک قسمت هایی ضبط شده دارن که شاید در پایان ویدیو این تیک های کمی را من به نمایش بذارم براتون و یه مقداری از خود همین ویدیو هم داخل خود بیمارستان از طرف صدا و سیمای استان یه سری مصاحبه کردن که بنده خودم پشت تلفن بودن در حد چند ثانیه‌ای. خب زیاد من تو زدم ولی خب چند ثانیه‌اش بیشتر نشد که تو تلویزیون به نمایش بذارن. رسم ما رسم عشایری، رسم قبیله‌ای، اتحاد مردم در این زمینه خیلی بسیار زیاد و خوبه، به هم نوعان کمک میکنن. توی زمینه ها واقعا ابراز همدردی میکنن، مثل واقعا شماها که هیچ نسبت خویش قومی، هیچ نسبت فامیلی با ما نداشتید، ولی تو وجود شما من این ناراحتی رو حس کردم و خیلی هم شرمنده‌تون شدم که باعث ناراحتیتون شدم و این موضوع رو خدمتتون بیان کردم و خیلی امیدوار شدم که هنوز در دنیا ما انسان‌ها به هم وابسته ایم، به هم نوعان خودمون، حالا چه از نظر مالی باشه، چه از نظر روحی باشه، بخوایم به هم دیگه کمک کنیم. واقعا هنوز اینجور آدما واقعا هستند و باعث افتخار برای کل بشریت. رسم قبیله ما چون همساده ایم با پدر خانومم، برادر خانومم، چند تا برادر خانومم توی همین کوچه هستن و مهمون‌های زیادی متعددی برای ما میاد. ما جهت پذیرایی به هر حال به اتاق‌هایی که داریم ساختمون هدایت می‌کنیم. چند تا غیر از ساختمون من چند تا دیگه ساختمون هم هست. به همین
دلیل من مجبور شدم که مبلا را دوباره بذارم داخل اتاق اون طرفی که هم مزاحم رفت آمد و هم دستپاگیر نباشه و انشالله امیدوارم که خدا عمری بده با کمک شما با این اتفاقی که برای همه میفته واقعا سخته. نه شما دیگه اینجا جلوی دوربین بخواید اینقدر گریه کنی، بینندگان ما هم واقعا متاثر شدن. بیشتر از این نمیخوام که اونا دچار ناراحتی بشن. حالا یه خورده به حال به خودت نیرو بده، قدرت بده. منم کنارتم، نمیذارم یک لحظه برای شما مشکلی پیش بیاد. هر کاری باشه انجام میدیم و انشاءالله کنار هم بالاخره زندگیمون ادامه میدیم. نه از این باب اصلا ناراحت نباش. چرا؟ چون واقعا کاری از دست هیچ انسانی. من بهترین دکترای ایران و اقصا نقاط دنیا رو باشون تماس گرفتم. خیلی ها اومدن اونجا ولی قابل از این که خدای متعال بیشتر از این نخواست. یعنی تمام دکترای دنیا هم که بیان وقتی قرار نیست خداوند در این باره کمکی به کسی بکنه، عمری بهش بده، اون ردخور توش نیست. این نمیتونه دیگه کسی برگرده. ولی اگر خواست خودش باشه با یک داروی کوچیک میتونه برگشت و عمر دوباره داشته باشه. من هیچ چای بخور، تو گلوی تازه کن، چاته بخور یه قلوب بخور یه قلوب. نه این تا این بغضت خالی بشه. هیچ موقع هم بخور دیگه زیاد چیز نکن. بیا بردن چای. منم واقعا انشالله اگه خدا کمک کنه نیروی من بده، من دوباره انشالله ادامه میدم ویدیوهایی که واقعا مورد پسند شما بینندگان باشه به اشتراک میذارم. قصد من واقعا کمک به مردم، کمک به هم نوعان خودمه، کمک به فقراست، کمک به نیازمندانه و انشالله من این راه را ادامه خواهم داد و پای کار هستم و از همه شما بینندگان عزیز تشکر از همه بینندگان عزیز. ما انشالله امیدواریم که بتونیم خدمترسانی کاملی بهتون داشته باشیم و ادامه این ویدیوها رو براتون به اشتراک بذاریم. ممنونم از اینکه ما رو تحمل میکنید، از اینکه این ناراحتی و این اندوه را من مجبور شدم به شما بگم و در ویدیو به شما به اشتراک بذارم. عذر ما را بپذیرید ولی شما قوت قلبی هستید برای ما و ما را امیدوار کردید. حتی اگه بهتون بگم که این غم سنگین یعنی فوق‌العاده سنگین هست برای هر کسی، اما شما در حدی به ما روحیه دادید که این غم خیلی برای ما آسان‌تر از این چیزی که ما بخوایم فکر بکنیم. از همه شما سپاسگزارم. انشالله که بتونم در ویدیوهای بعدی به شما نقطه نظرات خوب را ارائه بدم. خدا نگهدارتون. جراحی بیمارستان شهید جلیل یاسوج، جایی که دو مادر پس از وداع با فرزندانشان تصمیم گرفتند به اهدای اعضای عزیزانشان رضایت دهند. فرزندتون چند سالش بوده؟ 48 سال. از 10 سال بالفرض اول رضاعت دارم، چون همه چی که چند تا نزاد بده. پسرم خوبی. به این نتیجه رسیدیم که اگه اعضای بدنش اهدا بشه به چند نفر بتونیم کمک بکنیم که اونا هم به زندگیشون ادامه بدن. به هم نوع خودمون کمکی بشه که اون زندگی دوباره داشته باشه، همونطور که ما انتظار همه داریم که شخصی به ما کمک کنه. دو خانواده، یکی از استان فارس و دیگری از شهر لردگان استان چهارمحال و بختیاری. آقایان 48 ساله با تشخیص سکته مغزی و کیس 47 ساله به دلیل خونریزی مغزی ناشی از تصادف در بیمارستان شهید جلیل برداشت عضو و جهت افراد نیازمند به بیمارستان پیوند شیراز انتقال داده شد. از این افراد کبد و هر دو کلیه برداشت و جهت افراد نیازمند به بیمارستان پیوند انتقال داده شد.
این 7مین و 8مین مورد اهدای عضو در سال جاری در کهگیلویه و بویراحمد بود. احمد اردشیری، خبرگزاری صدا و سیما. باید بریم یه روزی همه ماهای راه را باید بریم و با تمام تلخی ها و بدی ها این روزی رو با تمام خوبی ها و خوشی ها این دنیا روزی ودا خواهد کرد. همونطور که خداوند تبارک تعالی میفرمایند اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیده. اگر از ترس مرگ به بلندترین کوهها و قله‌ها، عمیق‌ترین دریاها، ضخیم‌ترین و محکم‌ترین بناها، سازمان‌ها پناه برید. باز هم محمد رسول الله. محبت کنم عزیزانمون رو به چشمانمون، صفا رو منظم کنم جهت اقامه نماز میت بر پیکر پاک این برادر. السلام لا اله الا الله محمد رسول الله. السلام لا اله الا الله محمد رسول الله. السلام لا اله الا محمد رسول الله. الله أكبر. اللهم إن هذا عبدك وابن عبدك وابن أمتك نزل بك وأنت خير منزول به. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عنه واغفر له. اللهم اجعلهم لك في أعلى الليين واخلف على أهله في الغابرين وارحمه برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. شاد کنید روح شهدا من امام شهدا اموات اشتباه جمازر بالاخص مهندس ترکلس قل بخانید رحم الله و تعالی لمن یقرأ فاتحه مع الصلوات. با تشکر از مقام عظمای روحانیت، برادر عزیز ارزشمند مامورات محترم حوزه علمیه شهرستان حضرت حضرت رسام المسلمین از غامان خالدی، امشب شب ابرقبر این برادر هست. سخت‌ترین شب، ترسناک‌ترین شب برای یک انسان، یک مؤمن شب ابرقبر هست. عزیزانمون حلال کنید برادر عزیزمون رو. انشاءالله در شب ابرقبرش علی به اولاد علی به فریادش برسه. شب ابرقبرش ایمان راحتیش باشه. خداوند سر تقصیرات و آموزش بگذره.